تماشابینان عزیز و ارجمند باری دیگر برای هر یک شمایان رسیدن صبح را مبارک میگوییم و اینجا طول چند دقیقه بود با یک مادر عزیز و مهربان استاد در صحبت بودند. یک صحبت خیلی عجایب هم بود استاد. سلامت باشن مادرای عزیز، سلامت باشن. من شکرانه میکنم که همین دعای مادرها مستجاب شد. باز میگم دعای استادای عزیز مهربان مستجاب شد که امروز سرودی من در دل مخلصا کمی باشدم یا شدگی است و شکرانه میکنم که منم مخلص دارم. بله سلامت. این صحبتی که مادر خطی کردم، این اشکایی که مادر ریختن، خدا کند که اشک شادی باشد. فرزندگی عزیزشون میگفتن که وقتی که ما همراه شما گفتیم که ما البته رفته دعا میگیرم، گفتن که فرزندی بیمار دارم، من دعا میکنم که فرزندکشون صحت سلامت شود، در قنات مادر باشد. مادر بسیار بزرگ است. این بزرگی مادر بینید که صبحی بسیار پرفصل آب دیده خطی سرودی من در دلشون جا شد که آب دیدی مادر ریخ. بسیار دردکای دل کردم. خدا عمری مادرای تاجیک دراز کند. زنده باد تاجیکستان، زنده باد آبادی تاجیکستان، زنده باد مادری تاجیک. یک بیننده عزیزی که مادری مهربان بودند طول چند دقیقه، زیاد از 6 دقیقه با استاد در صحبتی بودند و چون استاد گفتند که من امروز پس از برنامه حتما مهمان خانه شما میشم، همراه میریم و برای شما مادر عزیز ما میگوییم پس از چند لحظه الکی قابل جان ظریف و هیئت گروه ایجادی برنامه سفیدیار در خانواده شما میشوند و اینجا ما باوری کامل داریم یک صحبت خوبی هم صورت گرفت و اگر امکان شد ما روز دوشنبه قسمی از همین سفر استاد را بریم به خانه یک مخلصشان به طور کوتاه پیشکش شما خواهیم گردانید. چراغی خاندانم زنده باش، در رهی علم و ادب پرورده‌ای تا ابد ای افتخارم زنده باش، در رهی علم و ادب پرورده‌ای تا ابد ای افتخارم زنده باش. سلام علیکم مادر جان. سلامت باشن. سلامت باشن. السلام علیکم فرزند نه شما درست می نه صحیح می شما درست می زیارت ها قبول شما خداوند الهی چیزی کنه. لقمان جان بچه‌ها همه من شما ببینم شما درست می درست صحیح می نه صحیح می شما درست می نه صحیح حق داره هم تو ببین شما یک دعا میگیرم. رحمت ایسی گذارید فرزند عزیز خنای من قبل کلام دید رحمت لقمان جان همین رفتن میتونستی که جاها به شما من آدم آورده نشان دادید. رحمت های کلام رحمت دایم سلامت باشید. اول هم تو دعا کنید آمین. قدم ها نور، بلاها دور، تکیهگاه اللهی رسول، تنی صحت، خاطری جمع، رزق اشنایی، دلی بیغم همه خدا عطا فرما. خدایا خداوند دایم سلامت باشید، دایم با خدا باشید. فرزندای خدای نیکبخت و نیکتاره کند. فرزندای الهی بختش به پیسرتان خدایا خداوندا پیر دوری که پیرینده خدایا خداوندا با عزت و با حرمت شوید. دولت پیری تیاد الهی پیسرتان نانی پیسر خورید الها خدایا خداوندا پروردگار با عزت و با حرمت شوید. مانندی اشیالتان سرودتان خدایا خیر نکند. یگان کس خداوند خیر نکند، زار نکند، دشمن به محتاج نکند. پیری به عزت، پیری به حرمت، دولت پیری تیاد خدایا خداوند اله دایم و فرزندای ارزی حوثش برسید. خیلی که دیدتانند ارزی حوثتان باشد به کلهای بلند رسید الهی. فرزندتانم مثال خودتان شود الهی. دایم و ارکی سری دسترخانه پیسرتان شدید پیش شدید به خداوند الهی. اینجا بیدکم، اینجا بید، پیش من بید، اینجا بید. من شما باباشنم رحمت شما همه قصد اشیاء شما عقلی را کردن من بسیار خرسند شدم که بیگاه لقمان جان گفتم که من مخلص داشته باشم در خودم. این نت نکرد. من حقیقتا داشتم مخلص من مادرای عزیز دید. من امروز من از خوردن به مادر بی خبر تمام شدم. برای همین
مادرای تازی برای من مادر هستن، شما برای من مادر هستید، من مادر من اسلامی کنم. چون فدای جان مادر می شوم، گردی خاکی پای مادر می شوم. مادرم رشتی امیدی من نهاد، من عصای دستی مادر می شوم، من عصای دستی مادر می شوم. مادری شب زنده دارم، زنده باش. مادری شب زنده دارم، زنده باش. قوه زور مدارم، زنده باش. گرمی های خانم از مهر توست، آفتابی نور بارم، زنده باش. آفتابی نور بارم، زنده باش. چشم‌های تیرت پر نور باد، چراغی خاندانم، زنده باش. در رهی علم و ادب پرورده تا ابد ای افتخارم، زنده باش. تا ابد ای افتخارم، زنده باش. حرفی اول رازی تو آموختم، اولین استادی کارم، زنده باش. روزی ایدت مادری غمخوار من، پیشی پایت سرگزارم، زنده باش. روزی ایدت مادری غمخوار منه، پیشی پایت سرگزارم، زنده باش. پیشی پایت سرگزارم، زنده باش. مادری شب زنده دارم، حس زنده باشه. همه خدایا خداوند گیرید و نگیرانید. الهی پروردگار دایم با خدا باشید، نگهبانتان خدا باشد. پروردگار فرزندای کلام که در آبزی حوثش برسید، الهی نیویره دار ایوره دار شید، بابا شید، بابا کلام شوید، مراد و مقصدتان برسید. لقمان جان شیرین خداوند الهی پروردگار نیویری علیرفای من به آداب به اسلوب شود، مانند پریزیدنت. الهی پروردگار بیمی نیست که پریزیدنت بابای الهی نامدار شنیدم. پروردگار خداوند الهی سلامت باشید. من بعد من وفا کنم، خدا عمرتون رو دراز کنه. سلامت باشید. روزی ایدت مادری غمخواری من. سلام علیکم مادر جان. من ملامتانه خدماتان شما. خدماتان. همون تلویزیون شب بیان کنید. یکم چی تشنیکی هم دادید؟ ای با خدای پر عنایت، پاکیزه کریمی بی نهایت. من همین فرزند عزیزم، کلی عزیزانم، همین فرزندای عزیزم به خدا سپردم. تو در پناه اسمت نگه داری، صحت سلامت. خدا جان سری بلند روی ایسا زبان دراز کرد. همین شهر از این بقام دیگه اینقدر مادرها که شما عزت حرمت کردن، عزت حرمت یابید. حیاتتون بخشیا گذره، سر بلند باشید. هم موهاتون سر بلند باشید. سلامت باشید. سلامت باشید. رحمت خسوم دید بچه، خسوم دید. سمتکتون هست؟ نرمندم میگم جز هوایی تو هوای دیگرم، جز خیالی تو خیالی خوشترم. راه نخواهی یافت دیگر بر سرم، مادر جانم مادرم جان مادرم. بازگشتم از رهی دوری سفر، تا به پیشی تو کشایم بال و پر. بود هر جا مهری تو بال و پرم، مادر جانم مادرم جان مادرم. سجده می آرد به کویت زندگی، نور می گیرد زی رویت زندگی.
زنده باش ای نوری درگاه و درم، مادر جانم مادرم جان مادرم. زنده باش ای نوری درگاه و درم، مادر جانم مادرم جان مادرم. سلامت باشید. خدا عمرتون دراز کند. اگر ما شما انتظار بید خیلی لازم جان کنید. سلامت باشید. مایله سلامت باشید. سلامت باشید. سرگزارم زنده باش، پیشی پایت سلامت باشن. سلامت باشید. خواندم میل 4 میسید که باز برای شما سالشون را پرسیم چند ساله هستند؟ یکی از مخلصان شما چند ساله هستید الان اگر مخفی نباشه؟ وای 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 سلامت باشید. سلامت باشید. التجا دارم زی تو دنیای فانی گوش کن، رزق مردان را رسان و عیبشان رو پوش کن. پیشی نامرد ننشینم، نان نامرد نخورم، دوست بزار دشمن بخار، نامرد محتاجم مکن. دوست بزار دشمن بخار، نامرد محتاجم مکنه. و خب سلامت باشن. و خب بیننده عزیز شما در صحبت هستید با ما؟ میتوانید چند مصرع از زمزمه کرده باشید چون استاد داوری بکنند. مرحمت. کنی قربان. ای به شام را پوش کن، بشتی نامد ننشینم، نانی نامد نخورم، بسا دشمن بخواه نامد محتاجم ای سربلند. نامد های رو همونگاه نشو تبار برای بود. ای خدایا یک اکرا بر بخام تاج کن، یک فجرا بینگرد تحتی سرا نوری چشمان بکند. شب نگفته روز نگفته آشتیامی آورد، تحتی سرا بینگرد ترکیب قدرشان کردم. ای خدایا بر پسر محتاج مکن. سلامت باشید. سلامت باشید. انتظار بودید استاد؟ راست انتظار بودید؟ نه من باور کنید گپ ندارم دیگه چی بگم از هیجان. نمیدونم چی سربلند باشد. ببینید 15 ساله، نمیدونم 15 ساله بود 12 ساله بود. ببینید که پیش نامرد ننشینم، نان نامرد نخورم، دوست بزار دشمن بخار، نامرد محتاجم بکن. خدا کند که همین جوانه کم فقط مرد محتاج کند، نامرد محتاج کند، فقط مرد محتاج کند، نامرد محتاج نکند. قربان تاشم. ببینید که من گفتم از هیجان درجه سخنا وای شد. بسیار از دل جگر کش خوام. استاد یک مشاهده دیگری کردم در سیمای شما. پاسخ میگوید یا نه؟ سوال دهم یا نه؟ نه سوال کن قربان جون. جوابشم داد، سوالشم داد. و من اینجا وقتی شما انحمی دادره که عزیزی ما سرود رو زمزمه کردن، من از حال شما یک چیز رو مشاهده کردم چون کمی با اندیشه نگریسته ایستاده بودم و دیدم که انحمون عشق در چشمان شما حلقه زدند. میگفتید چرا؟ میگفتید چرا یا نه؟ وقتی که مخلص سرود شما میخواند البته من اشک شادی ریختم. سربلند باشد، سلامت باشد. باشد استاد. برام چی یادم اومد تو مثل شعری آزرخش باشد درباره این صبح دیار میگم که باشد. صبح بخیر ای گلی ریحانی من، سبزه ترین باغ گلستانی من. صبح بخیر صبح بخیر صبح بخیر، صبح بخیر دیار جان صبح بخیر، صبح بخیر صبح بخیر صبح بخیر. صبح تاجیکستانی عزیز بخیر.